متفاوت ترین رهبر دنیا که نه شبیه شاه ها بود و نه شبیه رؤسای جمهور. معمر قذافی. و عجیب‌ترین تصمیمش وقتی بود که با یه امنیت شخصیش مطرح شد. هیچ مردی اجازه نداشت حتی زیاد بهش نزدیک بشه. اما بادیگارداش زنایی بودن با یونیفرمای نظامی، آرایش کامل و اسلحه به دست. گروهی از زنان بادیگارد به نام گارد آمازون. با دانستنی همراه باش تا ببینیم چرا قذافی زنها رو برای بادیگارد انتخاب کرد. این زنها چجوری انتخاب می شدن و با چه چالشایی روبرو بودن و در انتهای ویدیو ببینیم بعد از سقوط قذافی این بادیگاردها چه سرنوشتی پیدا کردن و چه کشورهای دیگه‌ای چنین زنای مسلحی دارن. قذافی از سال 1969 تا 2011 یعنی بیش از 42 سال بر لیبی حکومت کرد و با افکاری که ترکیبی از تفکرهای انقلابی و قبیله‌گرایی و دیکتاتوری شخصی بود کشورش رو اداره می‌کرد. اما یکی از عجیب‌ترین های حکومتش ارتشی بود از زنای مسلح و وفادار به قذافی. جالبه بدونید قبل از قذافی زنها تو لیبی تقریباً هیچ حقوق و آزادی نداشتن و فقط 15% از زنها تو مدارس ابتدایی تحصیل کرده بودن. قذافی کتابی منتشر کرد به نام کتاب سبز که تو 3 جلد منتشر شد و محتوای کتاب سیاست‌ها و قوانین لیبی رو شکل میداد. تو این کتاب قذافی روی آزادی و نقش زن تاکید کرده بود و ادعا می‌کرد که زن‌ها باید تو جامعه نقش فعال داشته باشند و همین قوانین و تفکرات باعث شد که تو زمان قذافی تحصیلات ابتدایی دخترها اجباری بشه و سطح سواد زنای لیبی به بالاترین سطح در منطقه برسه. تا زمان سقوط قذافی بیش از نیمی از دانشجوهایی که تو دانشگاه لیبی ثبت نام کرده بودن زن بودن. بخشی از کتاب سبز در مورد وفاداری مطلق به رهبر و انقلاب و نقش زنها تو انقلاب بود که الهام بخش شکلگیری گارد آمازون شد و ترکیبی از قدرت نظامی و نمایش تبلیغاتی برای جهان بود. دهه 1980 قذافی گروهی از زنها رو انتخاب کرد تا محافظ شخصیش باشند. گروهی از دخترها بین 18 تا 25 سال با یونیفرم‌های خاص که آرایش و موهای مرتب داشتن و آموزش نظامی سخت می‌دیدن. ورود به گارد آمازون ساده نبود. هر زنی نمیتونست وارد بشه. باید از فیلترهای عجیب و سختی رد میشد. قذافی روی ظاهر وسواس داشت. انتخاب فقط بر اساس قدرت بدنی نبود. زنها باید قد مناسب، صورت خاص و حتی سبک آرایش یک دست داشته باشند. بعضی منابع میگن قذافی شخصاً درباره رنگ مو یا حتی مدل ابرو هم نظر میداد. قذافی معتقد بود مردا وفادار نیستند چون مردا با پول یا مقام خریدنی بودند. اما زنها وفادار، شجاع و آماده برای دفاع تا آخرین نفس هستند. یه اعتقاد دیگرش هم این بود که یک فرد مسلح یا آدمکش به احتمال زیاد به زنها شلیک نمی‌کنه و اینجوری امنیت بیشتری داره. قانون اصلی این گروه این بود که هیچ کدوم حق ازدواج نداشتن و زندگیشون باید کاملاً وقف رهبر می‌شد. بعد از اینکه تو آکادمی پلیس زنها تو طرابلس آموزش می‌دیدن، بهشون دستور داده می‌شد که سوگند یاد کنن که به هر قیمتی از قذافی محافظت کنن و سوگند یاد کنن که جان خودشون را برای دفاع از قذافی فدا میکنن. گروه آمازون زمانی تو دنیا بیشتر دیده شد که قذافی با رهبرای سیاسی مهم جهان ملاقات کرد. قبل از اینکه بریم به سراغ این سفرها، اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. قذافی سال 1981 به سوریه رفت و با رئیس جمهور سوریه ملاقات کرد، در حالی که گروه آمازون هم همسفرش بود. سال 2009 هم به ایتالیا سفر کرد تا با سیلویو برلوسکونی نخست وزیر وقت ایتالیا دیدار داشته باشه. تو این سفر گارد آمازون هم همراه قذافی بود. تصاویر اونا با یونیفرمای سفید و عینک آفتابی تو فرودگاه روم به تیتر اول روزنامه‌های اروپا تبدیل شد. عجیب این که به جای هتل تو چادر اقامت کرد.
10 زن مسلح اطراف چادر ایستاده بودن و رسانه‌ها لقب پادشاه صحرا با سپر زنان رو به قذافی دادن. برای قذافی یه جورایی نمایش قدرت، فرهنگ و اقتدار شخصی تو قلب اروپا بود. البته ماجرا به همین سادگی هم نبود. اولش قذافی خواست چادر رو تو پارک مرکزی روم برپا کنه که پلیس ایتالیا مخالفت کرد و در نهایت چادرش رو تو باغ پشت کاخ ویلای سفیر لیبی تو روم برپا کرد. میگن قذافی با این کارش میخواست بگه من نیازی به تجملات غرب ندارم، اما غرب به نفت من نیاز داره. بخش عجیب‌تر این سفر جلسه‌ای بود که قذافی ترتیب داده بود تا با حدود 200 زن ایتالیایی جوان و مدل دیدار کنه. حالا ببینیم زندگی دخترای این گروه چجوری بود. زندگی تو گارد آمازون سخت و انضباطی بود. همیشه آماده تمرین و نمایش بودن. تحت کنترل کامل رهبر. ترکیبی از تمرین نظامی و نمایش تبلیغاتی. و البته بعضی وقتا هم سوء استفاده و فشار روانی. این دخترها بایستی آموزش زیادی می‌دیدن. آمادگی بدنی و تمرینای سخت، دفاع شخصی و مبارزه تن به تن. تاکتیکای حفاظتی و محافظت از رهبر، آموزش ایدئولوژیک و وفاداری مطلق به قذافی همه جزو مهارت‌هایی بود که بایستی در سطح بالا یاد می‌گرفتن و در عین حال یونیفرم‌های منظم همراه موهای مرتب و آرایش منظم داشتن. فاطمه شافعی یکی از بادیگاردهایی بود که تو یکی از سوی قصدها خودش رو سپر قذافی کرد و گلوله خورد و تبدیل به نماد زن انقلابی شد. این زنان نشون دهنده وفاداری افراطی و نمایش تبلیغاتی حکومت قذافی بودند. مردم لیبی این زنان رو نماد فاصله طبقاتی و فساد حکومت می‌دونستند. در سال 2011 در جریان جنگ داخلی دولت قذافی سقوط کرد و قذافی به دست مخالفینش کشته شد. بعد این ماجرا زنای بادیگارد پراکنده شدن. بعضیا دستگیر شدن، بعضیا فرار کردن، یه سری هم ناپدید شدن و چند نفر بعدها اعتراف کردن که فکر می‌کردن قهرمانن اما در واقع سپر انسانی بودن. و این سرنوشت پایان تلخ و رازآلود گروهی بود که روزی نماد قدرت و وفاداری بودن. حالا این سوال باقی میمونه تا یه وفاداری مطلق تا آخرین نفس، شجاعت یا قربانی کردن آزادی. نظر شما چیه؟ کشورهای دیگه هم هستن که زنها آموزش‌های نظامی میبینن. جالبه بدونین خدمت سربازی برای زنها تو بعضی از کشورها اجباریه. اسرائیل، نروژ، سوئد، کره شمالی، سودان و مراکش فقط چند تا از این کشورها هستن. کره شمالی که ویدیوی قوانین عجیبش رو دیدیم تو سربازی هم متفاوته. تو این کشور مدت سربازی 5 تا 7 ساله که طولانی ترین در جهانه. بعضی کشورها خدمت داوطلبانه اما تشویقی برای زن‌ها دارن. کشوری مثل فنلاند، دانمارک، کره جنوبی، سوئیس و سنگاپور. تو این کشورها زن‌ها میتونن داوطلبانه ثبت نام کنن و آموزش مشابه مردا ببینن. تفاوت این زن‌ها با کارت زنانه قذافی اینه که اینا برای کشورشون آموزش میبینن و گارد آمازون فقط برای شخص قذافی آموزش دیدن. اگه میخوای بدونی آدمای ثروتمندی مثل ایلان ماسک چجوری امنیت خودشون و خانواده‌شون رو تامین میکنن که هیچ کس نمیتونه ردیابیشون کنه، ویدیو شگفت‌انگیز ایلان ماسک رو ببین. اگه این ویدیو رو دوست داشتی همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیو بعدی رو از دست ندی.